بانم و یاد خدای بزرگ و مهربان، عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما بینندگان عزیز برنامه همسفر. همراه ما هستین در ایران گردی، داریم با جاذبه‌های دیدن کشورمون آشنا میشیم. همچنان در استان زیبای اصفهان هستیم و نقطه‌ای که در اون قرار گرفتیم و ایستگاه برنامه همسفر شده برای شناسایی این منطقه، شهر زیبای شهرضا هستش در استان اصفهان که هم هنرمندان بسیار زیبایی و زیادی داره و هم شهر بی‌نظیریه. حالا چرا معرفی می‌کنیم، خودتون آشنا می‌شین. جناب آقای قاسمی عزیز همراه ما هستند، شهردار خوب شهرضا، و قرار از زیبایی‌های این شهر بگن و برامون بگن اصلا شهرضا دقیقاً در کجای ایران قرار گرفته. سلام علیکم، شما رو با بینندگان هم سفر داشته باشیم. بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت تمامی بینندگان خوب برنامه همسفر عرض سلام و احترام و ادب دارم. شهر شهرضا در استان اصفهان، در جنوب استان اصفهان 70 کیلومتری واقع شده. در واقع 4 استان مسیرش از این شهر میگذره، به عنوان کریدور شمال جنوب کشور محسوب میشه. بله. این شهر تقریبا حدود 138,000 نفر جمعیت داره بر اساس آخرین آمار سرشماری در سال 1395. به چه استان شما محدود میشین؟ 4 استان؟ ما استان فارس هستیم، استان کوهیلو و بایرحمت هست، استان چهارمال بختیاری و در واقع استان اصفهان. بله، یعنی شما من خودم بارها به شیراز و استان فارس که سفر میکردم دقیقا از شهرضا عبور میکردم، این توقف کوتاهی در شهرضا رو داشتیم. 138,000 نفر جمعیت بر اساس آخرین آمار سرشماری سال 95. خب قطعا الان دیگه تو این چند ساله انشالله که اضافه شدن و جمعیت خب در واقع میشه رو به رشد هست و در واقع میشه گفتش که جزء شهرهای گردشگری استان اصفهان هم محسوب میشین. بله، با توجه به موقعیت قرارگیری این شهر در کریدور شمال جنوب، همینجوری که فرمودید، هر مسافری، هر شهروندی که بخواد از این مسیر استان اصفهان، از استان اصفهان از شمال به جنوب، استانهای بوشهر، استان فارس، استان در واقع کوهیلو و بایرحمت، ناچاراً بایستی از شهرضا بگذره. و این شهر خدمت شهرش حدود 1 قرن، گرچه به صورت غیر رسمی قبل از سال 1300 شهرداری داشته، ولی به صورت رسمی در سال 1301 شهرداری در این شهر تأسیس شده و این حقیر به عنوان خادم کوچک این مردم 48 شهردار این شهر هستم. ماشاءالله. البته من برای بینندگان عزیز همسفر توضیح بدم، برنامه همسفر الان 5 سالی هست که داره پخش میشه. ما یکی از سفرهایی که به جنوب کشورمون داشتیم در استان فارس، شهر جویوم، خدمت آقای دکتر قاسمی عزیز بودیم که شهردار جویوم بودن و الان بعد از گذر 4 سال دوباره ایشون رو رویت کردیم و دیدیم که در این شهر دارن خدمت میکنن و بسیار خوشحال شدم که دیدارها تازه شد. شغل مردم چیه آقای دکتر در شهرضا؟ اغلب مردم این شهر شغلشون کشاورزی است. شاید دومین شغل شغل خدماتی اداری است. خب انار شهرضا معروف اناری است که شاید آوازه آن فراتر از کشور رفته. انگور شهرضا، باغات انگور شهرضا بسیار بسیار مشهوره. به دلیل خاک حاصل خیز از کلاس 2 تا 4 که داره. بله. و به واسطه در دشت همواری که واقع شده و گذشته از آب بسیار مرغوبی که متاسفانه الان کیفیت آب تحت شعاع خشکسالی های سنوات گذشته قرار گرفته، خب بیشتر مردم به سمت سوی کشاورزی سوق پیدا کردن. در واقع این شهر، شهر معروف به شهر حکما و علما، شهر علم و ادب، شهر حکیم الهی قمشهی، حکیم صحبا، حکیم زاهد، حکیم فرزانه، حکیم الهی و حکمای متعدد دیگری که در این شهر و خدمت تاریخی آن شکل گیریش قبل از اسلام برمیگرده که به عنوان یک قریه کوچکی
مورخین نوشتند که قبل از اسلام این شهر یک قریه بوده و در دوره سلجوقیان فعلا فعالات زیادی تو این شهر از لحاظ ساختار شهری شکل گرفته. در بخش بعدی در مورد تاریخچه شهر بیشتر توضیح میدیم. شخصیت‌های بسیار مهمی در شهر رضا بودن، همونطور که آقای شهردار هم اشاره کردند. حالا از شهدا هم میتونیم نام ببریم که زادگاه شهید همت رو شما میتونید شهر رضا بدونید که محل دفن ایشون هم دقیقا در همین شهر هستش. همینطور از هنرمندان سفالگری که کارگاه های سفالگری زیادی رو شما میتونید تو شهر رضا ببینید. ما شهر سفال معمولا به لاله‌جین و استان همدان میدونیم، ولی یادتون نره که اصفهان و شهر رضا آوازه دیرینه در سفال دارن. همراه و همسفر ما باشید. اسم این شهر در ابتدا قمشه بوده، یعنی زمینی که آب جوشان داشته. بعد به واسطه وجود امامزاده واجب التعظیم امامزاده شاهرضا تغییر اسم داده. امامزاده شاهرضا در واقع برادر امام رضا است، فرزند موسی بن جعفر هست این امامزاده که ما پیوسته به عنوان یک شهر زیارتگاهی در واقع میزبان زائرین متعدد از سراسر کشور، بلکه از کشورهای خلیج فارس، کشورهای شیعه خلیج فارس هستیم. در هفته ای بعضن ما تا 15,000 20,000 زائر میزبان بودیم. تاریخچه این شهر در واقع از زمان صفویه شکل گرفته و آثار تاریخی که در این شهر وجود داره آثار متعددی است. تقریبا این شهر جزء 156 شهر دارای بافت تاریخی است. ما معادل 150 هکتار بافت تاریخی داریم. بازارچه در واقع بازار چهار سوق این شهر که به دوره سلجوقیان تاریخ اون برمیگرده حدود 10 هکتار بازارچه سرپوشیده زنده که الان مردم درش فعالیت اقتصادی انجام میدن. ابنیه‌های تاریخی متعددی در این شهر وجود داره و کاروانسراهای متعددی به دلیل موقعیت جغرافیایی قرارگیری این شهر در واقع کاروانسرای ملک، کاروانسرای امین‌آباد یا خانه آیت الله مدرس که سالانه میزبان توریست های داخلی و خارجی زیادی هستش.
در بخش قبلی از تاریخچه کهن شهر رضا براتون گفتم که به هر حال تاریخ بسیار کهنی داره. هر شهری که تاریخچه داشته باشه و تاریخ داشته باشه، یعنی اینکه اصالت در اونجا موج میزنه و مردمان فهیم اون سرزمین میتونن با افتخار به تاریخی که در گذشته داشتن تکیه کنن و از اون صحبت کنن. هر شهر جاذبه گردشگری هم قطعا داره که شهر رضا بی‌نصیبش نیست. آقای دکتر قاسم برام توضیح بدین که شهر رضا دقیقاً چه جاذبه گردشگری داره؟ خب همینجوری که حضرت علی فرمودید، به موازات عمر این شهر، تاریخ این شهر، جاذبه های گردشگری متعددی وجود داره. اگر ما گردشگران یا جاذبه ها را به دو نوع کاربری به صلاح تقسیم کنیم، جاذبه های گردشگری معنوی که امامزاده واجب و تعظیم امامزاده شاه رضا، امامزاده سید بی بی خاتون، قبور مطهر شهدا 750 شهید از جمله سرداران شهید و سردار شهید حاج محمد ابراهیم همت که در جوار مرقد امامزاده مدفون هستند و ما در هر هفته شاهد زیارت زواران متعددی و گردشگران مذهبی متعددی از سراسر میهن اسلامیمون به ویژه شهرهای در دوران قبل از کرونا این اتفاقی میفته، چون الان که دوران کرونا هستیم و اینا قاعدتا سفرهای غیر ضروری و اینطورا یکم کم رنگ تر شده، درسته؟ دقیقاً به همین صورت ما در سال گذشته در ایام نوروز میزبان 1,800,000 نفر از هموطنان عزیزمون بودیم که متاسفانه امسال به دلیل شیوع این ویروس این به حد اقل رسید و قبل از این واقعا هر هفته ما تا 15,000 نفر در واقع گردشگر مذهبی داشتیم در این شهر و جاذبه‌های تاریخی معنوی. باز مسجد نو داریم، مسجد جامع که اینو هم برمیگرده به دوره سلجوقیان که از به لحاظ هم مصالح به کار رفته هم معماری از نوع خاص ابنیه‌های این شهر هستش. به لحاظ زیرساخت‌های دیگر گردشگری در واقع کارخانه نوین رو داریم که حدود 100 سال خدمت داره، کارخانه ریسندگی این شهر هستش. کاروانسراهای متعدد، کاروانسرای یک کوهستان پارک هم من در ورودی شهرتون بله دیدم. بله بله، اون معروف به پارک آبشار در دامنه کوه ورودی شهر واقع شده. حدود 18 هکتار وسعت این پارک هستش که ما به دلیل اینکه این شهر به عنوان شهر دومین شهر ملی سفال هم نامگذاری شده که تعداد زیادی از شهروندان عزیزمون در این حوزه صنایع دستی دارن کار میکنن به ویژه سفال، خب در صدد اینیم که انشاءالله یه شهرک ملی سفالی را در 10 هکتار در مجاورت همون پارک آبشار انشاءالله احداث کنیم که بخشی از کارهای زیرساخته این هم انجام شده. خیلی خوبه. ابنیه‌های تاریخی، بازار قدیمی این شهر که عرض کردم، ما به لحاظ تعداد فعالین صنفی به نوعی در کشور خاص هستیم با توجه به جمعیت و با توجه به محدوده جغرافیایی این شهر که حدود 2400 هکتار وسعت محدوده جغرافیایی این شهر هستش، ما 16,000 واحد صنفی داریم که برمیگرده به گذشته این شهر که در واقع حوزه نفوذ و خدمات دهی این بازار تا شعاع 200-300 کیلومتری هم میرسیده. این بازار از نوع معماری خاص هست، برمیگرده به دوره سلجوقیان و وسعتش هم حدود 10 هکتار وسعت داره. مثالی. سرانه فضای سبز به چه شکلیه؟ سرانه فضای سبزمون نسبت به استاندارد جمهوری اسلامی پایین تره، ولی به دلیل مشکلات این عامل هم علتش بیابی بوده. درست. امسال در یک اقدام خاص که با مصوبه شورای محترم اسلامی ما 40 لیتر پساب را از آب
فاضلاب خریداری کردیم. بله. که 40 لیتر در ثانیه، که الان یکی از پروژه های مهم شهری همینه که دستگاه تصفیه تکمیلی در زمینه فضای سبزتون استفاده بله کاملا نصب میشه و این آب به چرخه فضای سبز ما برمیگرده. یعنی این میزان انشالله باعث میشه که سرانه ما به سرانه استاندارد برسه. آقای دکتر، یکی از مباحثی که ما در برنامه همسفر پیگیری میکنیم و برای بینندگان توضیح میدیم بحث بومگردی ها هست و فضاهایی که اقامتگاه میتونه برای گردشگران باشه. انشالله در دوران سلامت وقتی به شهر رضا سفر کردن شما بومگردی دارین یا ندارین، یا از کسانی که بخوان تو این صنعت بالاخره کاری رو انجام بدن شهرداری و شورا حمایت میکنه یا نه؟ طبیعتاً با توجه به موقعیت این شهر میطلبه و شورای محترم اسلامی هم این نیاز را احساس کرد و در قالب دو تا مصوبه در حمایت از هم سرمایه گذاران بیرونی و هم در واقع شهروندانی که دارای ساختمان‌های با ارزش تاریخی هستند مصوبه‌ای داشت که ما در همین راستا الان دو واحد تقریباً 300-400 متر مربعی در دست مرمت داریم که توسط خود مالکین داره مرمت میشه، که شورای اسلامی مصوب کرد که تمام معابر منحصر به این و مختوم به این واحدها شهرداری کفسازیش را بر اساس بافت و با نوع مسائل متناسب بسترسازیش رو انجام بده و تبدیل به بومگردی بشه تعداد 3 دستگاه مینوبوس در همین راستا اختصاص داده شد برای بومگردانی که در سطح شهر این بومگردان رو انتقال بده. یعنی گردشگری که میاد اینجا با این 3 واحد مینوبوس میتونه جاذبه گردشگری شهر به صورت رایگان. بله. خیلی انجام بده. خود شهرداری باز بر اساس مصوبه شورای شهر تصمیم بر تملک 8 واحد از این ساختمان‌های دارای ارزش تاریخی نمود که الان ما در دست مرمت و تعمیر داریم انشاءالله. اینها هم سرمایه گذاران بسترشون آماده است که بیان اینجا. این آمادگی هست. به هر حال پروانه و هزینه ها و اینا دیگه هزینه ها هر شهروند محترمی، هر سرمایه گذاری در حوزه بومگردی قصد کار در این شهر داشته باشه، همه چی به صورت آزاد و رایگان. بسیار عالی. این هم نویدی بود که آقای دکتر قاسمی و دوستان شورا دادن تا کسانی که در زمینه گردشگری کار میکنن بتونن این فعالیت رو داشته باشن. هرچند امسال سال خیلی ناگواری بود، هم برای ملت ایران و همه جهان در زمینه بیماری کرونا و در واقع قطع زنجیره گردشگری، امیدواریم که در روزهای آینده، در ماهای آینده و در سالهای آینده بتونیم این رونق گردشگری رو به بهترین نحوش داشته باشیم. سوغات شهرتون چیه؟ آقا قراره چی سوغات ببریم خونه؟ خدمت شما که عرض کنم، سوغات این شهر در از سفال بله. فرش گلیم گیوه هست، لبنیات محصولات درختی مثل انار، رو به انار و
دیگر محصولات کشاورزی و مردم هم بسیار مردم و محترم و حال درست انار به نام انار ساوه همه ایران شناخته شده و میشناسن، ولی انار شهرزا یه چیز دیگه است. اون چشیدم براتون میگم دیگه، انار دونسیاش به خصوص خیلی ترد خوشمزه و ملس. جاتون خالی دلتون نخواد، ولی اومدین شهرزا حسابی میتونین از میوه های خوشمزش به خصوص انارش میل کنین. آقا صحبت پایانی شما و بینندگان همسفر. من جا داره که از تمام عاملین این برنامه به ویژه حضرت علی بسیار بسیار هم تشکر کنم، هم که در واقع با این دوربین و با این لنز تمام نقاط گردشگری شهرها را شما تو خونه ها میبرید تو سراسر ایران، بلکه یک برنامه فراملیست بین المللیست. از همین جا من دعوت میکنم تمام هموطنان عزیزمون در جای جای ایران پهناور، مردم شریف و مهمان نواز شهرزا، شهر چهارم اهل بیت، حرم اهل بیت و شهر شهید همت، میزبان و آماده پذیرایی از تمامی عزیزان هستند و امیدوارم که انشالله این بیماری و در واقع این ویروس از کلیه بلاد جهان و بلاد اسلامی رخت بربنده و یک بار دیگر شاهد و ناظر حضور هموطنان عزیزمون از سراسر جهان در شهر خوب، شهر مردم مهمان، با مردمی مهمان نواز، شهرزا باشیم. خیلی ممنون، تشکر از دعوت شما، از برنامه همسفر. قرار یک هفته جاذبه‌های تاریخی و دیدنی و گردشگری، صنایع دستی و آنچه که مرتبط میشه به مردمان نازنین این شهر رو با همسفر همراهی کنین ما رو و قرار بهتون معرفی کنیم. همسفر از دست ندین، تو فضای مجازی حتما ما رو پیگیری کنین، همسفر نقطه تیوی، و همراه همسفر ما باشین. تا فردا سوژه دیگه، خدا نگهدارتون.